سلام عرض میکنم خدمت شما خانم دکتر. امروز با یه سوژه جدید اومدیم خدمت شما و میدونم که راجبش خیلی میتونید صحبت بکنید. تخلیه ژل نامحبوب. ولی شاید بخوایم راجب خود بحث تزریق ژل و انواع ژل هم یه توضیحات اول بدیم. ژل های جدید که الان موجوده و اگر استاندارد وزارت بهداشت رو داشته باشه ژل های مناسبی برای تزریقه و هر کشوری برای خودش استانداردهایی داره که اگر تایید کرده باشه مشکلی نیست. منتها هنوز هم توی ژل های نامرغوبی وجود داره که یه مقداری ناخالصی های از ژل های پاش و سیلیکون که در گذشته تقریبا 1-2 دهه پیش شایع بوده تزریقش و الان مراجعینش برجور گرفتارن، در واقع در ژل های جدید هم در بسته‌بندی های جدید ما میبینیم اونایی که تایید وزارت بهداشت رو ندارن یا به قیمت های ارزون کسایی که میاندارا رو میفروشن پخش میکنن، شاید پزشکم نمیدونه میخره به علت اینکه ارزونه بتونه کار مراجعینش رو ارزونتر انجام بده و متاسفانه درگیرشون میکنه و من مواردی رو داشتم که الان هم این درگیری ها هست و الان تقریبا ژل هایی که الان هست ناخالصی داره یه مخلوطی از پاژ و سیلیکونه، ولی داستان پاش که در واقع مثل سرطان در واقع ژل ها هست چون خاصیت پیشروندگی داره معمولاً برمیگرده به زمانی که خیلی شایع بوده. وظیفه تهیه ژل با کیه؟ خود مراجعه کننده یا پزشک؟ نه، پزشک معمولا میگیره. بعضی از پزشکا هم ممکنه به مراجعشون بگن خودت اگه داری، ولی پزشک باید چک کنه استاندارد داشته باشه و اونو تزریق کنه. اگر استاندارد بهتره که قبل از مراجعه ما انتخاب بکنیم که چه ژلی می‌خوایم استفاده بکنیم یا نه خود پزشک میدونه و ما باید اعتماد بکنیم به اون یا باید بیمار ژلش رو ببینه، سرچ کنه، بررسی کنه اگر اهل اینه که ببینه، ولی معمولا مراجعین خودشون دوست ندارن برن مثل که ببینن اصلا چه ژلایی موجوده و چه چیزایی توی رده استاندارده یا نگاه کنن و با اعتماد به پزشکشون این کار صورت میگیره. امیدوارم که حالا به پزشکایی حداقل اعتماد کنن که میدونن مراقب همچین سهلنگاری. خانم دکتر آیا توقع زیادیه که من دارم؟ من توقعم اینه که خب پزشک با سلامت و بهداشت در واقع در ارتباطه و حداقل این انتظار میره که پزشک حواسش به این چیزا باشه. اینطور که شما میفرمایید ممکنه که بعضی از پزشک‌ها حواسشون نباشه. خب ببینید تعمدی نیست به نظر من خودم خیلی خشمگین میشم روی اوقات از همکارا، ولی فکر میکنم یک به دنبال اینن که ارزانتر کار مراجعهشون رو انجام بدن. اگر یک کسی مراجعه کنه که از این بازاریابایی که مسئول فروش داروهای پزشکان است، اگه بگه من این بسته رو با این قیمت دارم میفروشم اوکیه، همه چیز اوکیه، شاید ترجیح میدن خوش‌باوری کنن و از اون خرید کنن و کل اون باکسی که اونا خرید میکنن در واقع در این مسیر ممکنه قربانی بگیره. شاید ترجیح میدن که خب خیلی جاها میزنن هر سیسی اینقدر چیزی به قیمتی تقریبا 1/10 قیمتی که باید. شاید مراجعین هم صف میگیرن اونجا که حتما اینجا ژل بزن به دلیل ارزانی نه به دلیل کیفیت کاربری. حالا ممکنه کیفیت کار اون پزشکم از نظر نحوه تزریق خوب باشه، ولی ممکنه که ندونه اون پزشک که چه خطراتی توی این ژل ها نهفته. یعنی اصلا با ژل نامرغوب شاید با فجایعش آشنا نشده باشه. خب من که دارم این حرف رو میزنم جزو تعداد کمی از پزشکایی هستم که دارم توی این هیته کار انجام میدم در درمان ژل های نامرغوب و من فضیلتی نیست که اینا رو میدونم. خب ولی یه پزشک همکار من فقط اینو میدونه که خب ما ژل خریدیم زدیم، حالا یکی مراجعه کرد با عوارضش میگه ما دست نمیزنیم. شما اولین بار کی آشنا شدید با این قضیه تخلیه ژلی که نامرغوبه؟
داستان این قضیه، من 2 مورد داشتم. یکی هم ورودی دانشگاه خودم از سال 64 که یه بار بودنش متورم شد و گفت ما رفتیم یه جایی یه ژلی زدیم و ژل پاش بود. اون موقع میگفتن اینا ژلای دائمیه و تقریبا شاید 20 سال پیش زده بود وقتی به من گفت و این قضیه مثلا مربوط به 10 سال پیشه. و جالب اینه که بدونین بعضی کارهایی که ما میکنیم 20 سال بعد صداش در میاد، تا 20 سال مشکلی نداریم، بعد از 10-20 سال معمولا ممکنه بر اثر یه ترومایی چیزی دوباره اون رشد کنه. و این خیلی برای من جالب بود که این گفت من 20 سال پیش اینو زدم و اینجوری شده. ما اتفاقا با این همکلاسیمون در یک دوره همی و سفری بودیم با جمعی دوستان. من همونجا اون رو براش تخلیه کردم، آنتیبیوتیک هایی که فکر میکردم بهش دادم و این یکی از موارد پایه‌گذاری این قضیه شد در من. یه مورد دیگه هم یه خانومی هراسون اومدن توی کلینیک به من گفتن که من مریض شما، من که میشناسی اینجا مثلا میام دائم برای چیز و کارام و اینا، الان لاتاری هم برنده شدم، میخوام با دخترم برم آمریکا ولی یه همچین داستانی تو صورتم در اومده و 2-3 روزه همه بیمارستان ها رو زیر پا گذاشتم، گفتن این ژل پاشه، ما بهش دست نمیزنیم، خواهش میکنم ازت به هر نحوی شده اینو برای من خارج کن. من یه ذره فکر کردم، گفتم خب این آبس ما توی پزشکی درمان برابر با تخلیه. هر جا آبسه‌ای میبینیم که قابل تخلیه است، اول تخلیه بعد آنتیبیوتیک تراپی. من با این متد گفتم که خب حالا اونا دست نمیزنن، چرا دست نمیزنن؟ بعداً فهمیدم داستان چیه و راجبش سرچ کردم و چند تا مطلب دادم و اینا. خیلی پیشرفته تر شد البته مطالعات من و عمل کردم، ولی شروع کردم اینو خب گفتم یه سرنگی برمیدارم اینو خارج میکنم. براش خارج کردم، بخاخش راحت شد و یه سری هم آنتیبیوتیک هایی که در واقع اون فاکتورهای حواسی بی حواسی اینا رو کنترل کنه، این عفونتی نکنه، آموزش های بهداشتی، همه اینا رو بهش دادم. رفت و اومد دوباره گفت که خیلی خوب شد از اون التهابی که صورت منو گرفته بود، کلا صورتش اصلا ناجور شده بود. گفت خیلی بهتر شد ولی احساس میکنم یه ذره دیگه دوباره از زیر اومده. دوباره ما اینو تخلیه کردیم، دوباره بهش دارو دادیم، به نوعی آرامش کردیم در اون محدوده. هنوز من این دارویی که ترکیب میکنم و بعدش تزریق میکنم رو در واقع برای خودم نساخته بودم و خدا رو شکر اون موردمون هم بدون اینکه گودی زیادی بذاره خیلی ملایم که من خودم بهش گفتم ببین سعی کن با همین آنتیبیوتیکا در این حد کنترلش کنی بیشتر نشه، من تو رو چک کنم قبل سفره، برو سفر از اون وضعیتی که اندازه یه پرتقال شده بود که بهتره، حالا حداقل یه ذره هم اگه چیز داره دیگه زیاد بهش دست نزنیم که گود نشه صورتت از چیز نیفته بعد دیگه نمیتونی دوباره ادامه درمان بدی. خلاصه فاز فعال بیماری خاموش شد و ایشون به سلامتی رفتن اون طرف. خواهرزاده یک خواننده قدیمی و بزرگ کشورمون بودن، بله، که ارادت داشتم خدمتشون دیگه. بعد چند بار از طریق پیامک و اینا فهمیدم اوکی یعنی هنوز خدا رو شکر خیلی مشکلی براشون پیش نیومده و این قضیه پایه کار من شد که توی این مسیر هی آدمای آشفته این شکلی به من مراجعه کردن و فکر کردم که ای کاش بتونم بهشون کمک کنم، چون اکثر پزشکا اسم ژل پاش، سیلیکون، ژل های نامرغوب که میاد برای تخلیه میگن ما نیستیم نمیزنیم و اگر مثلا تزریق ژل داری به من مراجعه کن، اگر مثلا کاری که اکتیو انجام میدن. ولی اون قسمت تعمیرات رو روی دوش من و چند تا محدود پزشکایی که این کار رو میکنن گذاشتن و ما هم واقعا داریم فکر میکنم تا یه حدی جسارت میکنیم توی این حوزه
و هر کس داره مسئولیت کار خودش رو به دوش میکشه. منتها وظیفه داریم نکاتی رو هم به بیماران قبلش بگیم که با چه سوژه پر ریسک و خطرناکی مواجهیم و اون بیمار وقتی میاد باید حداقل دوشادوش ما اون ریسک رو بپذیره. اینو تک به تک به بیمارایی که پذیرش میکنم کارشون رو شروع میکنم حتما گفتم، اگر بشنون میدونن که پای همه چی باید بایستیم و اگر نایستن بعضی وقتا دیگه وضع بد شده و داره پیشروی میکنه، راهی نداره، ولی به هر حال کار رو باید یک کسی انجام بده. من خیلی دلم میسوزه که یه گروهی تشکیل داده بودن اومدن پیش من، حدود 20 نفری بودن که برای خودشون گروه توی تلگرام مثل که تشکیل داده بودن که اسمشون هم گذاشته بودن قربانیان ژل پاش. بعد من دیدم چه واژه‌ای جالبی، یعنی یکیشون که اومده بود پیش من کار انجام داده بود و اوکی شده بود، بعد رفته بود این گروه تشکیل داده بود برای اینکه کمکی کنه به کسایی که توی این ایده. خیلی خانم خوبی هم بود و واقعا به فکر بود که کسایی دیگه تجربه تلخی که من داشتم و بتونن یه کمی درمان کنن. واقعا قربانیان ژل پاش و واقعا قربانیان ژل‌های نامرغوب که خبر نداشتن روزی که دارن اینو میزنن شاید چی دارن وارد بدنشون میکنن. برای همین الانم فکر میکنم هنوزم کسی اگه داره تزریقی انجام میده یا اعتماد کامل باید به پزشکش داشته باشه یا یه ذره خودش هم مطالعه کنه ببینه چی میزنن براش. بد نیست اگر پزشک رو نمیشناسن، بد نیست که این کار رو بدونن. و من وقتی میخوام برای کسایی که این مشکل رو داشتن بعدش دوباره چیزی تزریق کنم، میگم خودم باید انجام بدم اون تزریق رو هم. چرا؟ چون دوباره نره یه موقع ژل نامرغوب بزنه. این یکی همین که اگر عوارض تزریق مجدد بخواد دوباره پیشروی برای ژل قبلی ایجاد کنه، خودم باشم فالو کنم مریضمو که بتونم اون عوارض عفونیش رو کنترل کنم. متشکرم از شما بابت توضیحات. پس تا اینجا متوجه شدیم که قبل از اقدام خوبه که حتما مشورت کنیم. بله. و حالا چه پزشک محترم چه اون زیباجو خیلی دنبال ژل‌های ارزون نباشن. و پس به طور خاص ژل پاژ و ژل سیلیکون آزمایش خوبی رو پس ندادن، درسته؟ متاسفانه. تفاوتشون هم البته اگه بخوای من برای شما میگم. سیلیکون یه ژلی که مثل سنگ و شیشه میشه توی ناحیه‌ای که هست و معمولا مراجعینش تا چند سال خوشحالن، زدن و حالشون خوبه، میگن اوه نرفته، هی هم نمیخواد بریم 6 ماه یه سال یه بار دوباره ژل بزنیم جذب بشه، در صورتی که نمیدونن اونایی که جذب میشه سالم تره. و چند سالی که مثلا اینو میزنن خوشحالن، بعد چند سال میان میگن گوله شده یه طرف یا لبشون کج شده، این طرف بزرگتره این طرف کوچیک‌تره، یه عدم تقارن به خصوصی دارن و میگن که اینو میشه کاری کرد. بعد شما اگر مثلا بخوای اینو لمس کنی میبینی مثل سنگه. خب و حالا من بعد با دقت‌هایی که کردم و چند نوع به این ژل ها تهاجمی برخورد کردم، عوارض شدیدم، متوجه شدم که این ژل ها رو اول باید ساختارش رو بشکنیم به قطعات کوچیک با ساکسیژن. یک روشی داریم که ما اینا رو در واقع صداش هم میاد، اینقدر مثل کپسولیت شده سفت، مثل اینکه توی آجر یا خاکرده شما داری کار میکنی. بدن لطیف آدمی دقیقاً، یعنی لب یک خانم خیلی ظریف و زیبا وقتی این سرنگ رو میکنی مثل اینکه تو چوبه، اصلا راحت چیز نمیشه. اینو خورد میکنیم، قطعا یه سری التهابا داره، تورم بعدش داره، کبودی داره و اصلا حسن کار در اینه که اونجا خون رسانی بشه، یعنی قراره که این خون جریان پیدا کنه و این مثل یه تیکه آجره که ما این رو تبدیل به شنواسه بتونیم بکنیم. وقتی این رو خورد میکنیم حالا داروهایی هم تزریق میکنیم که از التهاب مجدد جلوگیری کنه. ترکیب داروهایی که من میزنم در این مورد
یکی اینکه جلوگیری از التهاب مجدد، یکی اینکه جلوگیری از اینکه این خرده ها دوباره به هم نچسبن، یک کانون تشکیل بدن دوباره صفر بشن، و یکی همین که مراجعه دوم بیمار باید ظرف 1 تا 2 هفته انجام بشه، وگرنه دوباره آش همان و کاسه همان، شاید خیلی خدمتی بهشون نتونسته باشیم بکنیم و باید با حوصله باشن. منم با حوصله‌ام گاهی 4 5 6 جلسه طول میکشه کار یک مورد، گاهی هم یک موردی ساده تر و کوچیک‌تر 2-3 جلسه تموم میشه، ولی معمولا یک جلسه نداریم. من همینجا باید به مراجعین خوبم بگم که با یک جلسه توقع کار نداشته باشین. اونایی که یک جلسه انجام میدن و میرن به جای اینکه 1 تا 2 هفته بعد دیگه بیان 2 ماه بعد با عوارض میان، واقعا دیگه به عهده ما نیست مسئولیتش. یعنی این مرتبا داره تاکید میشه فرد به فرد. چقدر خوب شد که شما حالا این پرسش رو کردین. من از اینجا بتونم به صورت عمومی بگم حتی اگر کار شما قراره یک جلسه تموم بشه، یک ویزیت چک برای 1 تا 2 هفته بعد میخواد که اون آرام باش رو من باید بگم، نه خود بیمار بگه حالا که خوب بودم دکتر، خب رفتم دیدم خیلی خوب، دست درد نکنه خوب شد، ولی ممکنه که بد هم شده باشه. اینه که حتما اجازه بدن که اون انتهای کار رو من اعلام کنم. خیلی عالی میشه اگر این رو مراجعین عجول نباشن، مثل تزریقش که عجله کردن درمانش رو حداقل عجله نکنن. و دیگه عرض به حضورتون میره برای ژل دیگه‌ای که داریم، ژل پاش. ژل سیلیکونی که به شما گفتم خوبیش اینه که فقط یه جایی گوله میشه ولی جابجا نمیشه. یعنی یک جایی ممکنه از یه سمت تو همون سمتی که زده شده یه جایی سنگین‌تر بشه، یه جایی جمع بشه، ولی سفته، جابجا نمیشه. ثابته. خیلی اهل گشت و گذار نیست که ببینیم اون ور چهره چه خبره. بله. و معمولا اونایی که میبینین توی پیج من مثلا سریع تخلیه میشه و اینا، اونا سیلیکون نیست. سیلیکونات در واقع یه جور شکستن ساختاره، ساکسیژن به اضافه دارو. حالا اگر مخلفاتی اون تو باشه خارج بشه، ریز ریز هم که خب خیلی شانس آورد. ولی پاش ظاهرا خیلی ازش فرق میکنه. پاش دقیقاً گمراه کننده است به این دلیل. این 2 تا کیسی هم که عرض کردم جزو خاطرات شروع کار من در این هیته بودن، اینا پاش خالی بودن. حالا مخلوطش هم داریم، ولی پاش خالی دقیقاً فرمت آبسر رو داره. مراجع میاد انگار یه چیز اینقدری اینجاشه، یا توی لبشه اگه زده، یا توی خط خندشه، بستگی داره چقدر پیشرفت کرده باشه. اول که کوشی که خیلی کار ما آسونه، ولی بعد اگر مراجعه نکنن ممکنه پیشروی کنه. من مراجعی داشتم که مثلا خط خنده زده، از خط خنده اومده اینجا رو درگیر کرده، چونش رو درگیر کرده، اومده از سمت گونه رفته پشت پلک. و مراجعی داشتم که کف سرش تماما دست میزدی حالت آبسه بود و ما دونه دونه دیگر توی پوست سر ایشون داشتیم کار میکردیم. یه خانمی بودن که فروشنده مترو هم بودن، حالا خب اسمشونو که نمیارم، ولی فامیلیشونو میگی؟ نه فامیلیشون هم نمیگم، فقط به خاطر اینکه حرکت میکنه و ظاهر چهره رو بله بدن رو دگرگون میکنه. بله. و من میخوام بگم که این تزریق ها مخصوص اغنیا نیست صرفا. یعنی یه کسی که درآمد کافی هم نداشته، خب خواسته مثلا یه تزریقی بکنه صورتشو زیباتر کنه، 10-20 سال پیش یهو مواجه شده با یه همچین مسئله‌ای. و ژل پاش البته ژل خوشنام و خوبیه، ژل آزمایشگاهی خوبیه، برای آدمیزاد نباید استفاده بشه. بعدشون که وقتی مراجعه نمی‌کنن به چه دلیله؟ حالا میگه الان که من دیگه پول ندارم. 1-2 جا هم میره مثلا میگه دکتر اینا کاری میشه براش، هم یا دست به این نظر خطرناکه، بیمارستان نه خطرناکه، تا یه جایی میرسه که پوست سرش و اینا رو درگیر کرد، 5-6 سال اینجوری میگرده
به دلیل اینکه نه سماجت درمان داشته و نه پولشو داشته که مثلا اگه جایی هم خواستن کار بکنن گفتم بیمارستان مثلا بخواب بستریشو و ما برات تخلیه کن. خلاصه اومدن پیش و من شروع کردم 5-6 جلسه برایشون کار کردم دیگه، تا جایی هم که میشد از لحاظ مالی هم سعی کردم که خب مدارا بکنم که به هر حال ما باید کمک بکنیم دیگه، یعنی مریض بدون علاج نمونه توی در واقع این شهر پرهیاهو. خب مریضی که داره دست فروشی میکنه توی مترو ارتزاقش از این طریقه و واقعا به نظرم ما اگه جایی میخوایم کمکی بکنیم در واقع از آنچه که داریم بخششی بکنیم از این قسمت علممونه و اگه صلاح میدونیم برای کسی که واقعا پشت درای بسته مونده وقتشه که الان وقت بذاریم و حداقل اگر هزینه‌ای میخوایم بگیریم گاهی اوقات باید فقط هزینه دارومون رو بگیریم اگر بخوایم بگیریم، اگر اون رو هم بتونیم کمکش کنیم تا جایی که مریض ناچار نشه که منصرف بشه از کار به این خطرناکی که داره پیشرفت میکنه و بعد کم کم میاد حفره‌های داخلی چشمو کم کم میاد. من یه مراجعه هفته پیش داشتم که اصلا میگفت اینقدر این ژل سنگینی کرده بود که پزشکا به من گفتن اکتروپیون داده، یعنی اینجوری پلک برگشته بود. بعد اومده بودن اینجا رو در واقع رفته بود جراحی کرده بود، این دفعه ژل در اثر اون برش جراحی یک تروماتایز شده بود رفته بود داشت انتروپیون میداد، یعنی اصلا پلک داشت برمیگشت داخل تا بیخ موجش پر ژل بود. ژل خطرناکی به نظر. بله متاسفانه دوباره اسم ایشون رو من نمیارم، ازش کمی دلخورم. فامیلیشون رو بگیم. نه خاطره هم جدیده، نه چون ما قسمنامه داریم که دیگه راستار مریضمون باشیم حالا هرچی اونا با ما بد کنن، ولی این قسمتی هم که میگم با خودشون دارن بد میکنن. یک جلسه اومد پیش من اتفاقا از خارج از کشور اومده بود، گفت اومدم اینو درمان کنم و اینو. یک جلسه کار براش انجام دادیم، شلوغ بود کلینیک، ولی با این حال تمام توصیه‌ها رو بهش کردیم که باید مجدد شما رو ببینیم وگرنه میشه داستان اون اتاق عمل تو جراحی که اومدن اینو کشیدن و بعد شما رو چک نکردن دوباره پیشروی کرده. این دفعه من نگرانم پیشروی کنه حالا پشت پلکشو پیشونیشو سرشو بگیره و ایشون متاسفانه خب حالا به دلیل اینکه هزینه رو تقریبا مراجعین تقسیط میکنن تا بدن تیکه تیکه میدن، شاید فکر کرده دستش درد نکنه دیگه، خب آنچه که میشد خالی شده حتما برای جلسه بعد کاری نیست، شاید بعد برم فقط پول بدم و شاید با این فکر ساده فکر کرده که اینجوریه. من به بچه‌ها گفتم لطفاً براش پیام بذارید اگر مشکل مالی هم هست مسئله‌ای نیست، فقط بیاد من چکش کنم، قرار نیست پول بده، لطفاً بیاد چکش کنم. اگر ژل خطرناک خودشون از نزدیک روبرو بودن باید باشون دقیقاً و با توجه به اون سابقه‌ای که ایشون 2 بار تن به جراحی داده و دوباره عود کرده یا من رو باور نکرد که به شکل سریالی کارش رو ادامه فکر نمی‌کنم اینطوری بوده باشه، چون شما توی بحث زیبایی لیزر بوتاکس خیلی حرفه‌ای هستین و از دور و نزدیک میان پیش شما، ولی چه جالبه که من دیدم از شهر دور و نزدیک برای تخلیه ژل خیلی خدمت شما میان، انگار که اینجا یه پناهگاه امنی شده برای اونهایی که با این مشکل دست و پنجه نرم میکنن. بله نه پناهگاه که نه، برای اینکه تعداد کمی از پزشک‌ها این کار رو انجام میدن و تعداد بسیار بسیار کم شاید من خودم رو میشناسم که از این طریق انجام میدن. فقط بحث پذیرش و درمان که نیست، شما ظاهراً یه ترکیب جادویی یا یه ترکیب دارویی خاصی هم دارید که بهشون کمک میکنه که بهتر با این بله. و اینا کنار بله. و این حاصل خب تجربه 10-20 ساله من در این مقوله است که خب وقتی دیدم آروم آروم چه ترکیباتی اونجا میتونه این ژل رو یه کمی سرکشیشو کم کنه، آرام کنه، به جایی رسوندم که خب تو پیجم هم هست مراجعینی که اسمش هست، فامیلش هست؟ نه اسمشون نیست، ولی نه اسم ترکیب جادویی شما رو میگم. اونو
من اتفاقا یه مقاله دارم تهیه میکنم، اگر اجازه بدین این مثلا جهانی بشه اصلا. حتما. البته حالا توی کانادا وقتی من کار میکنم کمتر داریم ژل‌های نامرغوب و اگر داریم هم از ایرانیان یا عرب‌ها یا ترک زبان. چرا ما انقدر دوست داریم با بدن خودمون شوخی کنیم؟ بسیار متاسفم. و شوخی های غیر قابل بازگشت، شوخی های خیلی سنگین. خب یعنی مقوله زیبایی خیلی آهسته آهسته است، با دقت. حالا توی اون بحث هم گفتیم، ولی ما باور میکنیم. نمیدونم، ما ملت خوشباوری هستیم، جزو ملت هایی هستیم که واقعا باور میکنیم یک شبه میشه تغییر پیدا کرد، یک شبه مثل این که میشه پولدار شد، یک شبه میشه یهو چهره عوض بشه. نمیشه. این ناباوریه. نه، بهتر میشه. نمیشه. یک شبه نمیشه، ولی کم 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 بهتر و بهتر میشیم، با شرایطمون اوکی میشیم، به جایی میرسیم که دیگه ایرادی از خودمون نگیریم. حسن کارهای زیبایی به نظر من در اینه. بعضی وقتا حسن کار در اینه که مراجعمون رو منصرف کنیم از کاری که میخواد بکنه. کمتر پزشکی رو من دیدم که بخواد منصرف کنه زیباجو رو یا مراجع رو از اینکه این کارو نکن. چرا شما این مدلی هستین؟ فقط من نیستم که این مدلی هم. خب خیلی پزشکانی که به مراجعه کننده میگن که به صلاحت نیست این کارو انجام بدی. چرا این پزشک مگه در پی کسب درآمد نیست؟ خب عوارضش چی؟ مثلا یه دختر جوونی میاد پیش من پر از کک و مکه، اگه میگه که این خالا رو میشه برداری، خب من بهش میگم ممکنه جاش روشن‌تر یا تیره بمونه و تازه اسکار بذاره برات. بهتره که اصلا دست نزنی. حداقل تو یه چهره‌ای دیده میشی که یک دختر کک و مکه هستی. این بد نیست تا یه چهره‌ای که چی شده؟ سوخته اینجات یا گود شده، چه مسئله‌ای داری؟ اون که بدتره. خب حالا من اگر فکر خودم باشم بگم به 20 تا خال برای من خالی چند چورتگر رو بندازم و بگم که خب اینقدر میلیون پولش میشه و برات برمیدارم، ولی نه. خب اون دختر که پزشک باشه یه مشاوره دهنده خیلی خوب هستیم برای خب هر پزشک زیبایی به نظر من اول باید این کار رو بکنه، مزایا و معایب کارش رو بسنجه، برای اینکه به هر حال اون مریض مراجعه به شما ممکنه بکنه و اون صحنه رو ببینی خودت. اگر به جایی آدم میرسه که مراجعه هم نکنه، فکر میکنه که اون مریض دختر خودشه، پسر خودشه، خواهر خودشه و یک پزشکی باش این کار رو کرده، چقدر دردناکه. و اگر این رو آدم سرلوحه قرار بده، آنچه بر خود میپسندی چیه؟ بر دیگران بپسند. بله. آنچه بر خود نمیپسندی بر دیگران. بله. وقتی که ما به این درجه اگه انشالله برسیم، بله ما باید کار بکنیم، تجارتمون هم مهمه، بیزینسمون مهمه، ولی خب مشاوره دیگه بهش میدیم. میخوای زیباتر بشیم، مسئله چیه؟ بیا این کار رو بکن. اگر دوست داری به زیبایی خودت یا به جیب من خدمت کنی، این کار رو بکن، نه اینکه اون کاری رو بکنی که الان متوجه نیستی. چون ما یه مقدار مراجعینمون گاهی اوقات ماجیکال تینکینگ دارن، فکر میکنن که مثلا پنبه رو کشید اینا رفت تمام شد. نه، اینو فیلمه. باور نکنید یک خالی که مثلا در این عمق پوسته، خیلی باید با حوصله باهاش کار بکنی که جای این نمونه. چند تا مراجعه دارم میام میگم ببین دکتر اصلا خودم نمیدونم کجا بود انجام دادی. بله. و شاید من این مراجعه‌مو 2-3 بار گفتم برو بیا، برای اینکه نخواستم از لایه درم خارج بشم، برم پایین‌تر عمیق‌تر کار بکنم که گوده‌ای به جا بذاره. فقط هدف این نیست که ما این توده رو لکه رو تا جایی که رنگیه برداریم. هدف اینه که اجازه بدیم پوست یکم خودشو پیدا کنه، ترمیم کنه، دوباره اگه اون لک بود ولی کم رنگتر، دوباره آرام آرام مثل پالیشی بیایم براش کار کنیم.
پوست صورت انسان تا چه سالی میتونه خودش رو ترمیم بکنه؟ آیا سن و سال میشناسه این قضیه یا نه؟ تا تمام عمر تا وقتی زنده است ترمیم میکنه، ولی این ترمیم در جوانها، بچه‌ها بیشتره. هرچی که سن میره بالاتر ترمیم دیررس‌تر میشه. قطعا ترمیم پوست من به اندازه یک نوجوان 15 ساله نیست. متشکرم از توضیحات شما. راجع به ژل و تخلیه اون آیا مطلب ناگفته‌ای هست؟ بله دوباره برگشتیم به سوژه اصلی. یکی از نکاتی که باید به مراجعین عزیزم بگم بعد اینکه حالا احتیاط کنن موقع زدن، کی میزنه، کجا میزنین، این دقت‌ها رو بکنن. کسایی که همچین سابقه ای داشتن مجدد روش نرن. همه جایی که نمیتونن اگر مشکلی پیش اومد ژل بزنن، چون بعضیا میان از دست من رها که میشن میرن دوباره سراغ اونی که ارزون ژل میزنه و دوباره یک ژلی میزنه، خودش هم نامرغوبه و پزشکی میزنه که از تخلیه این چیزی نمیدونه و دوباره اون قسمت رو تروماتایز میکنه، دوباره متورم برمیگرده. میگم تو قرار بود بیای اینجا ژل بزنی. آخرش متوجه میشم انگار یه تفاوت قیمت باعث شده که ایشون بره یه جای ارزون پیدا کرده، گفته حالا که راحت شدم برم ارزون‌تر اونجا ژلمو بزنم. اشتباهه. بهتر اینه که آدم به یه جا مراجعه بکنه و به یه پزشکی که معتمده و اطمینان داره که کارشو خوب انجام میده. بله و این خصوصا در کاری که به نوعی پیوسته است با کار بعدی. من نمیگم ایشون حالا کار دیگه هم خواست بکنه حتما پرده من باشه، نه، اون کاری که در اون حوزه‌ای که من برای شما انجام دادم دوباره میخوای دستکاری کنی یه ذره خطرناکه. پهلوی پزشکی که اگر عود کرد دوباره باید بیای پیش من. پهلوی پزشکی که بی دلیل نیست که ژلش ارزونه داره میزنه و شمایی که این سابقه رو داری دیگه دنبال ارزون نباید باشی. ولی متاسفانه ما جسارتمون مثل این که در این موارد در با جانمون خیلی خوب جلو میریم. از جون مایه میذاره. بله. که نباید. ولی از پول نه. خب اشکال نداره، یعنی خب پول هم ممکنه محدود باشه. من اینو درک میکنم، ممکنه مراجعم به من بگه من اینقدر داراییمه، با این چه کاری میتونم بکنم، چقدر میتونم ژل بزنم، حداقل من راهنماییش کنم یا شما صرف نظر کن از ژل زدن با این بودجه، ژلای کمتر از این به درد شما نمیخوره، یا اینکه خب حجم کمتر بزن. خب اجازه بده که حجم کمتر بزنه، ولی ایشون دلش میخواد مثلا 4 سی بزنه با قیمت خیلی خوب، فکر میکنه همون قدر هم 4 برابر یه سی هم داره سود میبره در صورتی که ضرر ایجاد میکنه. به نظرم خوبه که حتما قبلش مشاوره برن. بله. یعنی حتی هزینه بکنن برای مشاوره زیبایی. بله. ساده نگیرن. بله. به یه قسمت دیگه خیلی مراجعین ما میان میگن که خب دکتر ما پهلوی شما 4 جلسه 5 جلسه 6 جلسه اگه اومدیم کار کردیم تمام میشه ماجرا، یا میان کامنت میذارن توی پیجمون میگن که نه این کارا رو ول کن برو جراحی و تمام. خب من الان این کیسی که خدمتتون عرض کردم جراحی 2 بار کرده بود و تمام نشده بود. یک کیس دیگه داشتیم که من 1 سال داشتم مرتباً برایشون کار میکردم، چون 2 بار پهلوی یک خانم دکتر جراحی کار کرده بودن و پلکشون کلاً دیگه داشت از پایین بسته میشد. یعنی تمام این ژل ها با یه کشش لیفت به اضافه جاهایی که کانولا رو وارد کرده بودن خارج کرده بودن ژل ها رو، و اصلا این پوست گوش دیگه اصلا تو دست می اومد، یعنی کامل کشش، زیرش مثل سلولیت های کبود. و تازه گفتم چرا چشمت بازه میشه مثلا یه جوری متورم و اینا. گفت که بعد از این جراحیمه. دوباره دکتر جراح هم گفتن اگه میخوای دوباره بیا اتاق من. برای تخلیه ژل پاژ آیا اصلا جراحی درمان هست؟ آخرین درمانه یا اصلا کلا درمانی نیست؟ به نظر تسکین موقتی است. به نظر من تو هزاران هزار کیسی که من دیدم نبوده. و چون من دارم
بعد از جراحی پستاپ جراحی رو هم دارم ترمیم میکنم. من خیلی عذر میخوام از همکارای جراحم که در این رابطه اصلا اظهار نظر میکنم، ولی خیلی خوشحال میشم به من کمک کنن بگن که اگر فواید جراحی در تخلیه ژل‌های نامرغوب چیه، غیر از لیفتی که میکنن که اون لیفت هم دوباره در حاشیه بخیه جراحیشون دوباره زیر پوست سفت شده، دوباره این ژل داره رشد میکنه. خب و شما نسجی باقی نمیذارید که این ژل رو بشه دیگه روش کار کرد. ما با یه پوست بسیار نازکی کشیده شده و یک جای سفت گیر افتاده مواجهیم که این دفعه نسج خورد. شاید به این امید هستن که خودش رو ترمیم بکنه بعدن و پوست نو. آها، نکته خوبی گفتین. هیچ وقت ژل پاش قرار نیست از بدن کسی که این کار رو کرده بیرون بره، چه با جراحی، چه با کار من، چه با کار هر پزشک دیگه. یعنی این ژل بعد از تزریق امکانش نیست که 100% تخلیه بشه؟ 100% نمیشه. من همیشه برای مراجعینم مثال میزنم، میگم فکر کن تو 1000 تا سلول ژل پاش داری. وقتی من برای تخلیه میکنم تو سرنگ، تو قشنگ بزرگ میاد، این یه مقداریش خود ژل شفافته، یه مقداریش عفونتیه که به جا گذاشته از خورندگی بافت اطراف. اگر زود مراجعه کنن گودی به جا نمیذاره، ولی اگر دیر مراجعه کنن بله گود میشه، چون داره این دائم این هسته داره دور خودش نسج اطرافش رو میخوره و تبدیل میکنه به اون مایه حالت آبسه. خب وقتی ما اینو کامل بخوایم تخلیه کنیم مشکل ایجاد میشه. حالا 1000 تا این ژل سلول ژل پاش داره. من به مراجعینم میگن میشه گود نشه، ما حوصله کار بعدی رو نداریم. میگم سعیم میکنم، مثلا من از این 1000 تا برای شما 500 تاشو خالی میکنم، این قسمتی که برجسته شده هم 100 که شد دوباره 500 تا داری یا این زیر که قابل اقلا مثلا 300 تاش قابل تخلیه کردنه، ولی 200 تاش باز میمونه. خب تو مراحل بعدی میشه اون 200 تا ممکنه تو مراحل بعدی دفعه بعد در نهایت ما ممکنه که مثلا 100 تاش بمونه از این 1000 تا. پس 10% تای برای یادگاری میمونه یا اینکه باز مرحله بعدی نه دیگه مرحله بعدی شاید وجود نداشته باشه. چرا؟ چون اون 100 تا ممکنه لابلای نسج مریضه و اگر بره جراحی کنه به بهای از دست رفتن نسج صورت، حتی اگر بره جراحی کنه بگه پاک بشم از این نمیشه، واقعا نمیشه. یعنی یک جایی یه دونه هست که دوباره اون در اثر ترومای شدیدتر ممکنه دوباره رشد کنه، شعله ور بشه. اینجاست که میگن پیشگیری بهتر از درمان. دقیقاً. و بعد وقتی که خب این مراجعه ما میاد و میگه مثلا من کامل نشه باشه، نصفیش تخلیه میشه، باز ما داروها رو میزنیم، آنتی بیوتیک میدیم، خوشحالیم چیکار کردیم؟ صورت مریضمون رو متقارن کردیم، ولی میدونیم مریض ما با نصف ژل پاشش داره میگرده. خب حالا اگر زودتر به ما مراجعه میکرد، فقط در قسمتی که برجسته بود و اون 10% که میگم در نهایت میمونه، کپسولاش ممکنه بمونه. خیلی وقتا میرن سونو میکنن، دوباره میگن دوباره سونوگرافی به ما این کپسولا رو نشون داده ولی خب یکم تو خالیه. چجوریه که هنوز سونو داره اینو نشون میده؟ بله نشون میده، اون اصلا اهمیتی برای ما نداره، به خاطر اینکه در تمام اون بافت اطراف این ژل پاش رفته خونه کرده و داره هی میریزه محتویات تخریب اطراف رو به داخل کپسول. ما اون داخل رو خارج میکنیم، اطراف رو آرام میکنیم، کمک میکنیم نسج بیاد دوباره خودش رو بسازه. تو جلسات بعد دوباره آنچه که تخریبیه خالی میکنیم و آنچه که سلول خود ژل پاشه. در نتیجه تا جایی که اینا یک کمی رو هم بخوابه، ولی شما بازم تشریف ببرید سونو کنید، باز هم ردی از اون مسیر هست. بعضی وقتا میان سونو دستشونه، عصبانی ان مراجعین که خب این که هنوز هست. بله من اصلا خب در شروع کار به شما گفتم که قراره تمام این توضیحات رو
تک به تک برای مریضا میدم و خیلی ممنون از شما که با این پرسش و پاسخی که دارین انجام میدین باعث میشین که حداقل من از یک جایی به همه گفته باشم و اینو شاید بتونم توی پیجم انتشار بدم که هر کسی که میخواد مراجعه کنه بدو مراجعه اینا رو بدونه و اون مشاوره اولی که میکنیم خیلی طولانی نشه و من بتونم به صداقت خودم مطمئن‌تر باشم که حداقل این حرفا رو یه جایی گفتم، بگم اینو دیدی، شنیدی و دوباره هم باز آرام نمیشم، باید بگم حتما براشون. خیلی ممنون که میگیم و ما هم تلاش میکنیم که این صحبت شما رو به گوش مخاطبان برسونیم. حتما قبل از انجام اینجور کارها تزریق ژل مشاوره بکنن و ژل مرغوب استفاده بکنن و اگر احیانا ژل نامرغوب استفاده کردن در اولین فرصت برای تخلیه‌اش. بله این خیلی نکته مهمیه که اولین جایی که احساس میکنین آماس داره، برجسته است، حالت آبز است، سریع مراجعه کنید. من مراجعه‌ای دارم که 3 سال پیش تو پیجم هم هست، اسم و فامیل نه ولی تصویرش هست. آیدیش هست؟ نه اجازه داده که ما تصویرش رو بذاریم به خاطر کمک به دیگران. خب بعضیا دوستان دارن چهرهشون دیده بشه ولی بعضیا اینقدر خوشحال میشن از این قضیه که میگن ما حاضریم، تصویر کج و کله ما رو بذار و این کاری که کردی بذار بقیه ببینن که چی جور میشه. و چنان هنوز به من لطف داره، من هر دفعه میرم کانادا برمیگردم حتما منو توی اون فرصتی که هستم پیدا میکنه و میگه که مثلا از این مرکز اصلیش یه کوچولو اندازه مثلا 0.1 cc این دوباره ژل پاژش داره فعالیت میکنه. دوباره من اون تخلیه میکنم، داروهای لازمه رو میزنم، یه دوره آنتیبیوتیک بهش میدم، خیالم راحت میشه، فالو میکنم، یه جلسه دیگه حالت خوبه، اوکی برو. میره تا 1-2 سال بعد، مثلا سال آینده، 6 ماه آینده، بعضی وقتا 4 سال آینده، واقعا مشخص نمیکنه. دست کار من نیست این قضیه. و اون مراجعی که این مراقبت رو یاد گرفته به نظر من بهترین راه درمان ژل پاش رو یاد گرفته و میدونه صورتش رو از این شکل به چه شکلیه، حالا اگه هست به این شکل خودش هم علامت میده توی اونجا که داره برای شما قلب میفرسته. آره قلب میفرسته. میخوام بگم که اون صورت رو بریم ببینیم و این خانومی که بسیار با فرهنگ برخورد کرد با این قضیه و گوش به حرف پزشکش میده و ناراضی هم نیست. اگر ازش بپرسین چند جلسه رفتی میگه بله 6-7 بسیار و الان هم پشت سر هم هر هفته هر 2 هفته 5-6 جلسه رفتم. الانم سالی یه بار میرم یه توده که پیدا میشه برای اینکه دوباره صورتش به اون وضعیت نیاد و همیشه در این وضعیت بمونه. حتما که کسانی که پیش شما میان همیشه در وضعیت قلبی میمونن. امیدوارم که کسی دچار عوارض نشه. اما آیا ژل مرغوبی تو بازار هست که بتونیم به عنوان ژل خوشنام معرفیش کنیم؟ یا اگر پاژ نباشه و سیلیکون نباشه خوبه؟ اگر پزشک مطمئن باشه پاژ و سیلیکون نیست، در واقع هیالورونیک مشکلی نداره، چون ژلیه که قابل جذبه. من اسم نمیتونم ببرم ولی که من با برند خاصی کار نمی کنم. مهم اینه که پاژ نباشه و سیلیکون نباشه و ترکیب این دوتا. من یک نکته رو به شما بگم برای خودم خیلی جالب بود. از یکی از کسایی که ژل میفروخت من شنیدم که میگفت که خانم دکتر خبر نداری یه سری از این ژل‌ها رو میبرن توی خیابون جمهوری با همین لیبل ژل‌های به نام، فقط اینا چیز نداره، تاییدیه نداره، اینا رو پر میکنن میان به شما میگن خب این 1 cc ژل، حالا بالاترین ژلی که مثلا گرونترین ژل، باز من به دلیل اینکه تبلیغات نخوام بکنم اسم این همون ژل پاژ و سیلیکون رو حالا اجازه بدید به اسم این ژل معروفترین برند جهانی که مثلا اگه شما بخوای بزنی باید فقط داروش رو مثلا 8 میلیون بخری. خب فکر کنین دارو رو باید 8 میلیون با اون لیبل که حالا پزشک دم بخواد بزنه 10-15 تومن اقلا از شما میگیره دیگه. اشکال نداره که اون مرحله که به دست پزشک میرسه پزشک میبینه این که ژل پاژ سیلیکون لیبلش رو عوض کردن اینو نمیزنه. آفرین نکته رو گرفتی.
این کسی که فروشنده است میاد به من میگه دیدی این ژلایی که 8 میلیون همه جا، مثلا من دارم میفروشم 5 میلیون 4500. زنگ خطری رو باید یه مسئله داره. بعد نگاه میکنیم میبینیم اگه تشخیص ندید بسته‌بندی اوکیه، شیشه اوکیه، سری اوکیه، یه جایی باید تشخیصی بتونه. کسی که خیلی کار کرده معمولا ماها میشناسیم، ولی پزشکایی حالا کمتر تازه کار ممکنه تازه کار نخواستم بگم چون به پزشکای جوونمون بر نخوره. بعضیا خیلی کاراشون زیباست از همکارای در عمل زیباست، ولی باید حواسش هم باشه که آیا این مواد که به دست داریم پزشک تازه کاری که دقیقه. من نخواستم تو کلامم به اونا بی احترام میکنم، بسیار دقیق تر از من پزشکای تازه کار داریم، ولی منظورم تجربه است. وقتی ما حالا خیلی هم دقیق نباشیم بر اساس تجربه گاهی یه چیزایی رو میفهمیم و غیر تجربه اون وجدان کاری هم یه کمی باید کمک کنه، چون آدم بعضی اوقات دلش میخواد چشمشو ببنده، جنس ارزونتر رو بخره و جلوی مریض باز کنه، بگه خب مگه این برند رو نمیخواستی، باز کنه بزنه خب قیمت این دارو 8 تومنه چون عزیز منی من ازت 9 تومن میگیرم و مریض خوشحاله که فکر میکنه من فقط اجرت برای من همه مثلا شاید 2 برابر میکنن یا چی کار میکنن، ایشون از من اینقدر گرفت، در صورتی که سود ایشون در خرید داروش بوده یا اصلا پولشو نمیگیرم فقط پول دارو رو بده، هر جا سرچ کنی این دارو این قیمته. خب و این خطرناکه، مراقب باشن این دارو واقعا اون دارو هست یا نه و اینو باید به پزشکا توصیه کنم. من میدونم مراجعین نه وقتی میان استرس درد دارن، استرس تزریق دارن، چه شکلی میشن دارن. قرار باشه من مراجعه کننده حواسم باشه این شما نمیتونی بگیری از دست من اینو مثلا نگاه کنی بگی خب قطعا شما نمیتونی و اینو شاید من فقط جعبه شیرینی دستمه، بعد از کار میخوام برم خونه بگم ببینید چه خوشگل شده. بله دقیقاً. و شما اینو به من میسپاری، من این توصیه‌ام دیگه به مراجعین فکر کنم نباید بکنم، باید به پزشکا بکنم. خواهشن در خصوص ژل خیلی دقت کنیم، چون تعریف من نیمی کارمون اینا میبرن بسته‌بندی تو یه خیابون جمهوری میگن که ژل پاژ منسوخ شده از قدیم، حالت حلبی مثل که قوطی روغن نباتی مثل که هست، قرار بوده بره آزمایشگاه، آره یا آزمایشگاه یا معدوم بشه. اینا از کجا رفتن این ضایعات رو خریدن، اوراق ماجرا رو خریدن، مثل یک ماشین چپ کرده اوراق‌ها رو مثل اینکه گرفتن به اضافه حیف نشه شاید به اضافه ژل سیلیکون، اون مواد ژل سیلیکون ایناشون منسوخه، الان نباید پزشکی بزن. اینا رو میبرن اونجا به اضافه ژل که سونوگرافی، حتما مراجعین میدونن وقتی میرن سونوگرافی کنن یه ژلی میزنن جهت لوبریکنت بودن دستگاه با صورت شما. اون ژلی که هیچ ارزشی نداره سریع هم تو گرما آب میشه یا تمیز میشه، چیزی ازش نمیمونه، داخل اون ژل میزنه، حالت ژلی رو داره، رنگش هم شفافه ولی توش مملو از پاش و سیلیکون متاسفانه. وقتی مراجع این ژل رو میزنه، چون من واقعا یهو تو تجربه‌ام دیدم مریض سال پیش زده، 2 سال پیش زده، منسوخ شده، جمع شده پاژ و سیلیکون، بعد مخلوط ترکیبی. من میگم این هم سیلیکون داره هم پاش داره، چون من زیاد کار کردم با اینا، وقتی میام تست تخلیه بگیرم متوجه میشم هم سیلیکون داره هم پاش داره و خیلی متاسفم بابت این قضیه. نمیدونم اگر دستم برسه من اگر همچنین، متاسفانه من کسانی اینجوری رو به بوته آزمایش نمیذارم، اصلا خریدی نمی کنم، ولی اگر پزشکای دیگه خرید داشتن یه همچین چیزی دیدن یا اگر من پرسیدم پهلوی کی زدی، ممکنه زنگ بزنم به همکارم بگم این ژلی که تو زدی اینجوری بود، جهت اطلاع رسانیه، واقعا فکر نکنیم جهت برتری جویی منه یا جهت خراب کردن کار شما. گاهی اوقات به مراجعینتونم من چیزی نمیگم
ولی با خودتون صحبت میکنم که لطفاً ساقیتون رو عوض کنید. این کسی که داره برای شما دارو میاره شاید شما نمیدونید، بی خودی ارزون نمیاره و شما بی خودی ارزون نمیزنید. پس لطفاً این دقت ها رو بکنید. مراجع ما تخصصش این نیست، حق بدیم که متوجه نشه. اینجا این قسمت مسئولیت میفته رو دوش ما که از اون کسی که داریم دارو میخریم داروش رو مطمئن بشیم، چک کنیم. من یه مدت آقای وجدانی واقعا اول اون ژل رو به خودم تزریق میکردم، اینقدر میترسیدم. یعنی تزریق میکردم، یکم صبر میکردم، واکنشش رو میدیدم، حسش رو میگم. حتی استاندارد داشته، نه که بدون استاندارد باشه، استاندارد تاریخ همه چی رعایت شده بود. ولی خب فکر میکردم که کسی رو که دارم ازش میخرم یک کس دیگه است، از همون بسته نمیخرم. شک میکردم اولین بوتاکس، اولین ژل به خودم میزدم و واقعا این منو تسکین میداد که مطمئن بشم. یعنی شاید یک شک بوده، یک تزلزل بوده که شما مثلا کسی که برات دارو میاره رو عوض کردی، نکنه چیزی بشه. و اینجوری شاید فقط یه تسکینی برای خودم بود. نمیخوام حالا نقش خیلی در واقع موقع ما وجدانمون آروم میشه که مطمئن باشیم این دارویی که استفاده میکنیم سالم نیست. دقیقاً. و اینو دارم بیشتر به واقعا برای مراجعین اینو نمیگم، اینو برای همکارام میگم که مریضی که میاد اینجا فقط میپرسه درد داره یا نداره. مثل تخلیه ژل، بله درد داره دیگه، تخلیه ژل که درد داره، نمیتونم دروغ بگم، چون من دارم یه کار تقریبا اتاق عملی رو دارم اینجا انجام میدم و به آهستگی ساکسیژن دارم میکنم. معلومه درد داره و نمیتونم بیهوشتون کنم، نمیتونم ببرمتون اتاق عمل و هزینه اتاق عمل هم روی دوش شما بذارم. ولی مریض که میاد اینجا مثلا یه دونه میخواد یه سیسیژن بزنه، دکتر درد داره، یه بوتاکس بزنه، درد داره. حالا درد داره یا نداره؟ والا من که تجربه نشون داد درد خاصی بوتاکس پیش شما نداره. خواهش میکنم، لطف دارید. ولی به هر حال این نگرانی ها باعث میشه که ما بیشتر توجه کیفیت دارو هم به عهده ما بیفته. غیر از اینکه تو چه لایه‌هایی، تو چه آناتومی تزریق می‌کنیم. مثلا بوتاکسی که من شاید برای شما بزنم باعث نشه که اذیتتون کنه، باعث نشه که آبریزش چشم داشته باشی، پلکت بسته بمونه تا مدت تاثیر بوتاکس، چشمت باز نشه، عفونت نکنه و عوارض دیگه. همونقدرم باید اون دارویی که میزنم رو دقت کنم. مهم اصلا قیمتش نیست، مهم برندش نیست، مهم سیفتیشه. واقعا آیا این سیف هست یا نه دارویی که میزنیم؟ فرقی نداره شما ایرانی میزنی، برندهای خارجی گرون قیمت میزنی، خواهشاً سیف کار کنید. حالا برند ارزون هم بزنید اشکال نداره، ولی سیف باشه. مطمئن باشید که خطراتی از جانب دارو برای مریضتون نیست و بعدم هنر دست پزشکی که تو چه لایه‌ای تزریق میکنه، دوباره اونا هم مشکلات ایجاد کرده. ولی به هر حال پزشکایی که یه مدت تجربه و دقت لازم و هوشمندی رو دارن، به نظر من میتونن کارهای خوب ارائه بدن. چرا که نه؟ واقعا امیدوارم همه همکارام همه کاراشون خوب باشه. و این نکاتی بود که به نظر من تا اینجا در مورد ژل رسید، با اون چند تا کیسی که به عنوان خاطره تعریف کردم براتون. اونا هم کیس هایی هستن که بابت درس عبرت. و خیلی ممنون از شما خانم دکتر. ممنونم از شما بابت اینکه این صحبت رو پیش آوردین، یکم کار منو سبک کردین. امیدواریم که این آگاهی بخشی شما به گوش همه مردم برسه، با چشم باز بتونن انتخاب بکنن. به همچنین ممنون. انشالله که همه سلامت و شاد باشن و قسمت‌های خوب رو در زندگیشون شاهد باشی. به امید خدا. خیلی ممنون از شما.